ای وای آمور به هم بزرگی بوشه بادم نگاه بکنیم بادم نگاه بکن مجده بجا آمور ای خاویار بزرگی حیف خاویارم داری اره حداقل 15 من کیلو آوالودی اره ای وای خاویار داریم خاویاردار. آره بزرگ هر طرف نگاه بکن بالای 25 کیلو بالای 25 کیلو خاویاردار. آره بزرگ خاویاردار نسلش از بین کرش شده تو استخ نمیتونی اینجوری پرورش بدی. اندازه میکنیم ببین طالب چقدر آب داره. این دست من عجب حدوداً 50 سال 2 متر نیم آب داشت. عجب طالبی که 2 متر آب داشت 2 متر نیم بود. اولش که 6 متر 7 متر بود. بله درست حالا اومده به 60 سانت. بله آب دریای خزر میومد بالا. زمانی که بادهای گیلوا میومد از ساعت 10 یا 10 و نیم باد میومد. آب دریای خزر به سرعت میومد تا نزدیکای اون پادگان. خیلی موجم داشتیم رو یاد همون شنام آب شور داشت دیگه اما آره. آب شور داشت. این خزر نمیزد. اصلا علف خزه ها رو از بین میبرد. اون عضله‌ای که ریختن عاملش همون بود. آب شور این از بین برد. رسوب میزنه لجم میشه اینجا میمونه. متاسفانه موج نمیزنه که اینو بیاره کنار. آب شور اگه بود کاملا اینا رو از بین میبرد. الان این کجا موج بزنه؟ داداش آخر نگاه بکن برم میگم مرداب عجو خسه بزنم. نگاه بکن عجو خسه ببین این نگاه بکن تمام گیره آره اما لجنه نگاه بکن. نبود آقا. ببین من اینجوری میکنم ببین چقدر خزه میاد. خب این اسید تولید میکنه برای مایع ضرر داره. متاسفانه اگر همت بکنن مسئولین 50 اینچ آب دریای خزر بریزن اینجا همه مشکل حل میشه. بله هزینه هم نداره اونقدر. شما میلیاردی خرج میکنین بیل میبرین اونجا سنبول دارین میذارین کنار. شما آب شور بریزین اصلا نیازی نیست که مثلا بیل بیاد. خودش از بین میبره. این گلا رو از بین میبره. اصلا خودش قانونی سیستمی اصلا نیاز به لایروی نداره. هر یه دونه بچه کپور 40 کیلو طبق کارشناسی 40 کیلو لجن و لایروی کنه. بله علف خور خوره خزیه آمور خوره ان جلبک خزیه فوتیباک و بیکید سیلور خوره اتومات خوره لایروی بچه مایی هنه خودشان رقبت نداره بچه مایی دکنن. آقا نخواهیم بچه مایی شما دکنین بس هست یادن دکنن. شما چه تقاضایی از مسئولین دارین آقا از چندین بار همون نامنگاری بگودیم شیلات واردیم رئیس شیلات واردیم رئیس محیط‌زیست و آقای فلاح واردیم مدیر کل واردیم بودیم آقا خودمان سیادن درخواست بگودیم پول جمع کنیم با هزینه شخصی اما بچه مایی دکنیم شیلات هم دکنم با مشارکت محیط‌زیست با مشارکت ارگان‌های دولتی شیلاتی و محیط‌زیست همانه احیا بکنیم با خدا که از بین شد